خوشا به حال اون کسانی را که استفاده کرد، خوشا به حال اون کسانی را که قدر این زمان رو دونست، این ماه رمضان رو قدرش رو دونست و تونستن گره هاشون رو باز کنن که من میگم چه دنیایی چه اخروی. فقط یه جمله میخوام به خدا بگم، خدایا اگر کوتاه آمدیم توی کوتاهی های ما رنگ، اگر ما کوتاه آمدیم به این کوتاهی های ما نگیر، یه جوری نشه ما از سری سفره استفاده نکرده بلنشیم بریم. این مهمانی که تو کرده بودی برای ما، بیا ما رو پذیرایی بکن مثل بقیه که پذیراییشون کرد. نمیتونم بخونم، جملات عجیبی داره زین العابدین صلوات الله علیه، تمام دلالت بر عظمت این ماه میکنه. این روایتی که از امام صادق صلوات الله علیه بود، من لم یغفر فی شهر رمضان لم یقبل له الی قابل حتی یشهر. اگه تو ماه رمضان کسی مورد غفران خدا قرار نگیره دیگه بعیده بعدش. به حسب ظاهر چند ساعت بیشتر باقی نمونده واسه ما. چند ساعت بیشتر نداره، بیاین از این استفاده کنیم. خود من امشب فکر میکردم، گفتم مگه میشه دست خالی ما رو برگردونی؟ میشه کسی رو دعوت کنی سر سفره بشونی بعدش غذا ندی؟